با درود گرم بر بینندگان عزیز تلویزیون برابری. پس از 2 سال که از شیوع بیماری کرونا می‌گذرد، یک پرسش اساسی به قوت خود باقی است: آیا کرونا مهار پذیر نیست؟ و اگر مهار پذیر است که باید چنین باشد، چرا جهان در برابر این بیماری و شیوع آن در همه کشورها ناتوان است؟ از 2 سال پیش که این بیماری در یکی از ایالتهای چین پیدا شد و در مدت کوتاهی به چند کشور از جمله ایران، اتریش، ایتالیا و اسپانیا سرایت نمود، با وجود تجربه موفق چینی ها دایر بر قرنطینه کردن و تعطیل کارها و قطع روابط انسانی و کاربرد این متد از جانب کشورهای دیگر، چرا بشریت نتوانست از گسترش این ویروس جلوگیری کند و در طی 2 سال گذشته دست کم در بیشتر کشورها 4 موج ابتلا خودش نشون داده و این ویروس در 3 شکل که شکل نخست را آلفا نامیدند، کرونا 19، و شکل بعدی دلتا یا نوع هندی و اینت نوع آفریقای جنوبی، یعنی اومیکرون. در آخرین روزهای سال 2021 که پشت سر نهادیم، 2 خبر پخش شد، یعنی به توالی همدیگر. نخست این که پزشکان و دانشمندان آفریقای جنوبی اعلام کردند که این بیماری مهار شدنی است، خطر مرگ و میر چندانی به دنبال نداره و اون را بایستی نوعی بیماری آنفولانزایی و از نوع سرماخوردگی معمولی تلقی کرد و در نتیجه کشورهای دیگری که با این موج جدید مواجه‌اند احساس آرامش نمودند. اما همزمان خبر داغ این بود که در کشور فرانسه در روزهای 28 تا 31 روزانه در حدود 200,000 نفر به این بیماری مبتلا شده. در کشور انگلیس بین 180 تا 190,000 نفر و در آمریکا رقم بسیار بالاتری که صحبت از روزانه 700 تا 800,000 میرفت. البته در کشورهای دیگری هم این رقم بالا بوده. مثلا در آلمان در مرز 40 تا 50,000 نفر در روز ثبت شده، با وجود اینکه مدارس و دانشگاه ها تعطیله و در نتیجه تماس کمتری برقراره و در ضمن آمار و اطلاعات
کمتری هم در دست است. چه بسا کسانی مبتلا شده‌اند و به مراکز پزشکی رجوع نکردند یا در آمار نیامدند. چه چیز باعث شد که کرونا این چنین گسترش پیدا کنه و در کشورهای مختلف قربانی بر جای بذاره؟ اگرچه کشورهایی از نوع ایران هستند که اطلاع دقیقی بروز نمیدن، اما کشورهایی که اطلاع دقیقی بروز میدن نشان میده که شمار قربانیان بسیار فراتر از تصورهای اولیه هست. در ایالات متحده آمریکا 1 هفته به پایان سال رقم قربانیان در طی کمتر از 2 سال به 800,000 نفر بالغ شد. در 2 کشور پرجمعیت هند و برزیل، البته به نسبت پرجمعیت، هند به هر حال در ردیف چین با حدود 1,400,000 و طبیعی که قربانیان زیادی بر جای گذاشت. صحبت از تلفات 550 تا 600,000 نفر میره و این رقم در برزیل بالای 500,000 تن است. یکی از دلایل این بود که دولت وقت آمریکا، یعنی دونالد ترامپ، در 6 ماه نخست صحبت از توطئه کمونیستا و توطئه رقیب انتخاباتیش بایدن میکرد و در 6 ماه دوم از صادرات چینی. در مدتی که نمیخواست دست از تبلیغات انتخاباتی برداره و تلاش مینمود به هر وسیله‌ای برای دوم مقام ریاست جمهوری را از آن خود کنه که سرانجام با توطئه‌های متوالی اون با شکست روبرو شد. اما ملت آمریکا غرامت سنگینی از بابت این نابکاری رئیس جمهور پرداخت کردند. رئیس جمهور برزیل بولسونارو در طی 1 سال اول میگفت خب همه میمیرن، عده‌ای هم با کرونا میمیرن. در واقع ایده فاشیستی، این ایده فاشیستی در کشورهای اروپایی هم وجود داره و کم نیستند کسانی که با سیاست دولت ها مخالفن و از مقرراتی که دولت ها برای محدودیت رفت و آمد و حضور در مراکز تفریحی و ورزشی ایجاد میکنند عصبانی هستند و در طی تظاهراتی به نمایش میگذارند. این مسئله یعنی جدی نگرفتن بیماری و یا بی‌اعتنایی به مرگ دیگران یک وجه قضیه است. در 1 ماه پایانی سال 2021 که سپری شد، در چند کشور اروپایی از جمله بلژیک، هلند،
و آلمان تظاهرات مخالفت با سیاست دولت ها در ایجاد محدودیت در مواردی به درگیری با پلیس و زخمی شدن افرادی از دو طرف یعنی نیروهای انتظامی و تظاهر کنندگان انجامید و تصادفی نیست که بیشترین شمار مبتلایان در 6 ماهه پایانی سال 2020 در چند کشور اروپایی و از جمله در روسیه به کسانی برمیگرده که حاضر نشدن واکسن بزنن و مخالفت با واکسن به شکل جدی در آمریکا، اروپا و حتی در ایران علنیت داره. بخشی به سبب عدم اعتماد به دولت ها از جمله در ایران و در روسیه، اما در کشورهای اروپایی هم به شکل دیگری نمایشی از عدم اعتماد به سیاست دولت هاست و یا اختلاف نظر جدی با سیاست های اجتماعی دولت ها دارند. یک ور برمیگرده به مناسبات شهروندان با دولت ها، اما بخش دیگر برمیگرده به مناسبات دولت ها با هم دیگر. وقتی که این بیماری سر تا سر جهان را در بر گرفته، میبایستی واکسیناسیون جهانی بشه. پس از کشف واکسن در چندین کشور از جمله در روسیه و چین، آلمان و آمریکا، سوئد و بریتانیا، رقابت‌های تجارتی اوج گرفت. نخست اینکه اتحاد اروپا که دارای کمیسیون بهداشت و درمان است، کمیسیون بهداشت و درمان اتحاد اروپا فقط بایونتکس و فایزر را که تولید مشترک آلمان و آمریکا بود تایید نمود و از تایید واکسن اسپوتنیک فا یا اسپوتنیک 5 روسی و چینیکوم خودداری ورزید. اگرچه بعداً اعلام کردند که اسپوتنیک 7 تا 93 و چند دهم درصد کارایی داره، باز هم تجویز ننمودم که از واکسن روسی استفاده بشه. در مورد واکسن چینی هم به همین ترتیب گفتن که تا 53 درصد مؤثره. اگرچه آمار دقیقی در اختیار نداشتن، اما حربه تبلیغات تجارتی گرفت. برای نمونه کشور اندونزی نزدیک 250 و شاید هم بیشتر جمعیت داره که با برزیل هم ترازه. هر دو کشور گفته میشه از 250 تا 280 میلیون جمعیت دارن. 80% واکسنی که در اندونزی به کار بردن نوع چینی است، اما میزان تلفات اندونزی بسیار کمتر است از برزیل که خودداری ورزیده. در کشور
250 تا 280 میلیونی اندونزی صحبت از تلفات زیر 100,000 و در برزیل صحبت از تلفات بالای 500,000 و این نشون میده به مصداق کاچی به از هیچی واکسن چینی و روسی هم به نوع خود میتونست مؤثر باشه. اما دعوا یک جای دیگری است. بر اساس گزارش مدیر کل سازمان بهداشت جهانی که یکی از 6 ارگان رسمی سازمان ملل متحده، 56 کشور جهان که بیشتر در قاره آفریقا هستند و جمعیتی بالغ بر 1,250,000,000 نفر را در بر میگیرند، در طی 2 سال گذشته بین 6 تا 10% واکسن تولید شده را در اختیار داشتند و بسیاری از کشورها واکسنی دریافت نکردند. اندکی از واکسن به اصطلاح ممتاز فایزر به اونها رسیده. اگر واکسنی دریافت کردن، واکسن نوع چینی و روسی بود. کشور کوچک اسرائیل در خاورمیانه با سفارش‌های اولیه از فایزر آنچنان واکسن در اختیار گرفت که مازاد واکسن داشت و سوای اینکه 3 نوبت واکسن زدن، در هفته گذشته واکسن 4م را هم شروع کردند برای کسانی که بالای 60 سال دارند و کسانی که در کادر درمانی و بهداشت هستند. اما در کنار اسرائیل کرونا در نوار غزه بیداد میکنه و ساحل غربی یعنی دولت خودمختار فلسطین هم چیزی دریافت نکرد و همینجور اردن در کنار مرزهای اسرائیل. در میان این کشورها آلمان اعلام کرد که 500,000 واکسن بایونتک را در اختیار سازمان جهانی بهداشت قرار خواهد داد که تاکنون 300,000 آن بوده. اما به موجب اطلاع سازمان جهانی این کشورها 11 میلیون دوز نیازمند هستند. اگر قراره این بیماری در سطح جهان مهار بشه، بایستی به همه کشورهای جهان برسه و همه کشورهای جهان 3 نوبت از این واکسن برخوردار باشند. البته به معنای آن نیست که پس از 2 بار واکسن زدن یا 3 بار واکسن زدن کسی به این بیماری مبتلا نمیشه. اما اگر مبتلا بشه خطر مرگ کمتره. رقابت شرکت‌های دارویی به نوبه خود مزید بر علت است. حتی دولت آمریکا و شخص بایدن درخواست نمود که امتیاز دارویی و واکسن کرونا ملغا بشه و کشورهای اروپایی و از جمله خانم مرکل
صدر اعظم وقت آلمان مخالفت نمود، زیرا سود کلانی که نصیب شرکت‌های اروپایی میشه مانع از آن هست که این امتیاز را لغو کنند. همین مسئله در پیوند با بیماری ایکس هم مطرح بود و سالهای متمادی امتیاز داروی مبارز ایدز در اختیار شرکت‌های آمریکایی و اروپایی بود و اجازه نمی‌دادند شرکت‌های آسیایی از جمله هند و چین در سطح انبوه تولید کنند و به بیماران ایدزی در آفریقا و آسیا کمکی برسانند. امروز هم چنین هست. مدیر کل سازمان بهداشت جهانی عجزاللابه میکنه، اما کسی به عجزاللابه او توجه نمیکنه. کسی، البته نه هر آدم عادی، بلکه رؤسای دولت ها هستند. در طی ماهای نخست خیلی دانشمند شده بودند، خیلی سیاست شناس شده بودند، خیلی نسخه می نوشتند. از جمله در ایران آخوندی پنبه در انگشت در دهن بیماران میذاشت تا اونها را مداوا کنه. اما سر و صدای همه مدعیان خوابید و این بیماری نشون داد ویروسی سخت جان میتونه خودش تغییر بده با محیط جدید و یورش بیاره. و سوای واکسن همچنان نسخه اصلی قطع روابط فاصله گیری است، به کار بردن ماسک‌های بهداشتی است تا از سرایت از فردی به فرد دیگری، از فردی به جمعی جلوگیری بشه. در کشورهای اروپایی در طی این 2 سال 3 بار محدودیت ایجاد کردن. پس از لغو محدودیت ها باز کردن مراکز تفریحی مثل سالن های رقص، سالن های ورزشی، سالن های بازی، رستوران ها. بار دیگر این بیماری شیوع پیدا کرده. از یک طرف با تظاهرات مخالفت آمیز مواجه‌اند، از طرف دیگر با بحران اقتصادی. دولت‌های غربی در طی این 2 سال رقم‌های نجومی هزینه نمودند و با وجود همه اینها از یک سو با تورم و کاهش تولید مواجه‌اند و از سوی دیگر با خطر شیوع. اما نکته آخری را هم در این گفتگو بیفزایم، تبعیضی است که بهای واکسن داره. برای نمونه بهای واکسن در خیلی از کشورها توسط دولت‌ها تامین میشه، از جمله کشورهای اروپایی. اگرچه هزینه را دولت‌ها بر عهده میگیرند و اگرچه کشورهای اروپایی سیستم درمانی پیشرفته دارند، اما افزایش بیماری کرونا در جنبه دیگری ایجاد خطر نموده. بسیاری از بیمارانی که نیازمند عمل جراحی فوری و اعزام به بیمارستان هستند به سبب کاهش تخت‌های بیمارستان و اختصاص سالن‌ها و تخت‌های بیمارستان به بیماران کرونایی به تعویق افتاده و به سهم خودش در بسیاری از موارد به مرگ و میر ناخواسته
مبدل شده، از جمله در مورد بیماری‌های گوارشی، بیماری‌های کلیوی و بیماری‌های قلبی و بیماری‌های سرطانی. و نکته آخر همونجور که اشاره کردم، تفاوت هزینه واکسن است. بر اساس گزارش روزنامه نیویورک تایمز که روزنامه معتبری است، هر دوز واکسن در آمریکا 15 تا 16.5 دلار است، بستگی به ایالت‌ها و دوری و نزدیکی اونها به مراکز تولید کننده، زیرا واکسن فایزر و بایونتکس با سردخانه منتقل میشه و تاب گرما را نداره. اما همین واکسن در کشور کلمبیا، در آمریکای جنوبی، در بوتسوانا در آفریقای جنوبی و در تایلند در جنوب آسیا 27 تا 30 دلار تمام میشه، یعنی تقریبا 2 برابر و اندکی کمتر از 2 برابر. در نتیجه در کشورهایی که سیستم درمانی عمومی وجود نداره و اکثر مردم تحت درمان و بهداشت همگانی نیستن، طبقاتی است. کسانی که امکانات دارند استفاده می کنند، کسانی که امکانات ندارند میبایستی با خطر مرگ دست و پنجه نرم کنند. کرونا به سهم خود اقتصاد کشورهای توریستی را فلج کرده. چند کشور در کاریبی از جمله کوبا و دومینیکن، مکزیک و در خاورمیانه کشور ترکیه و در کنار اون یونان به سبب از دست دادن بازار توریست و شکست صنعت توریسم با بحران اقتصادی دست و پنجه نرم کنند. البته برای ترکیه دلایل دیگری هم داره، اما مهمترین دلیل بیماری کرونا است که بحران اقتصادی را تشدید نمود. کرونا ممکن است در طی 1-2 سال آینده یک بحران اقتصادی شدیدی را هم به دنبال خود داشته باشه. اما مهمترین زیانی که این بیماری بر جای گذاشته همچنان تلفات انسانی است و بیخردی دولت مردم. تنها بیخردی ترامپ نبود، بیخردی شخص خامنه ای هم در کشور ما مزید بر علت بود. زیرا به سبب حضور 600 تن از طلبه‌های چینی که در قم آموزش مذهبی می‌دیدند و اینها پیشاپیش با خود به حوزه علمی منتقل کردند و صحبت از مرگ 140 نفر از طلبه‌های ایرانی و چینی می‌رفت، کشور ایران نخستین قربانی این بیماری بود.
جمهوری اسلامی برای برگزاری مراسم انتخابات مجلس در سال 99 98 و همچنین مراسم بزرگداشت قیام بهمن عملا از بیان این قضیه خودداری نمود و موج اول ایران بیشترین قربانی را متحمل شد و در سالهای بعد همچنان با پافشاری خامنه ای دایر بر خودداری از خرید واکسن غربی شمار زیادی از پزشکان و پرستاران قربانی شدند و هنوز هم روشن نیست که ادعای واکسن ایرانی تا چه حد صحت داره و واکسنی که در ایران تزریق میکنن از چه منبعی آمده است و آیا قابل اعتماده یا اینکه همون گونه که عده‌ای ادعا میکنن در بخشی همچنان تزریق آب مقطره. جدای از اینکه سران کشورها و از جمله سران جمهوری اسلامی موجب عدم اعتماد یا بی‌اعتمادی عمومی شدند، اما سیاست‌های نادرست دولت‌ها و حتی شلکن سفت کن در کشورهای اروپایی و بی توجه به کشورهای فقیر حاشیه فقر که توان تهیه واکسن ندارند، مهار این بیماری به تعویق افتاده. اینک بر اساس آمار ماهانه 1.5 میلیارد دوز واکسن تولید میشه و با عنایت به اینکه جمعیت جهان در مرز 9 میلیارد نفر است و از این 9 میلیارد نفر 8.5 میلیارد نفر میبایستی تزریق شوند، اگر به مرحله 4 برسه تا پایان سال 2022 دور دوم خاتمه پیدا میکنه. وعده ای که چینی ها هم دادند، هندی ها هم دادند، یعنی دولت چین و دولت هند. اما 2 واکسن کافی نیست و امروز اسرائیل واکسن 4 را میزنه و میبایستی در 6 ماه آینده بره پای واکسن 5. در نتیجه میزان مرگ و میر تا پایان سال 2022 همچنان ادامه خواهد داد و نهایت این که تلاش بشه با عرضه هرچی بیشتر دارو برای مداوا بیاری مبتلایان بپردازن و با حذف حق امتیاز داروهایی که از طرف ارگانهای رسمی جهانی به رسمیت شناخته شده بیاری کشورهای فقیر بپردازن که با هزینه کم به تولید دارو بپردازن و با داروی ارزان بیاری مبتلایان. بیماری کرونا مهر باطلی بر سیاست نئولیبرالیسم زد و همین سیاست نئولیبرالیسم
نشان داد که چقدر این سیاست برای بشریت زیان آور است. وقتی که سرمایه‌داری یکتازی میکنه و دولت ها تسلیم سرمایه‌داران هستند، در این صورت بشریت چاره دیگری نداره که با این سیاست به مبارزه بپردازه و در واقع میشه گفت شکست دولت‌های جهان و از جمله دولت‌هایی که مدعی دموکراسی هستند در برابر کرونا میبایستی خط بطلانی بر سیاست نئولیبرالیسم جهانی، نئولیبرالیسم سیاسی، اقتصادی و بازرگانی کشید و بر آن نقطه پایانی گذاشت. البته نقطه پایان نهایی را میبایستی سوسیالیسم بگذاره، اما تا شکوفایی دوباره سوسیالیسم جهانی میبایستی همچنان نئولیبرالیسم را هدف قرار داد که یک مسبب کشتار کرونا در پرتو استقرار این سیاست و نقش منفی آن در جهان بازرگانی و تجارت بین المللی و مناسبات بین المللی است.